من چیکار کنم؟ خب برو سکو اینا چی میگم چیکار میکنم نیویه میگه گفتم من چی میگم نگاه بذارم صبح دیگه شما حرکت نکنه خود شما میریم دیگه من چیکار کنم من اصلا اینا چه کنم خود اینا نه عقل رو نمیکشه که ما رفتنی ایران فامیلی میریم به ایران بیا همه می کلاک کندنی بکنم من مگر برم بگم شما بیایم خواهر من عروسی کنیم که ما به ایران میریم خود اینا خبر دارن که آخه پاسپورت ها ویزا کرده 2 ماه پاسپورت وقت میدن 1 ماه وقت پاسپورت دیر شده ما 1 ماه دیگه بریم افغانستان وقت داریم که بعد اینجا باشیم رد بریم 70 80 از ویزا کرده اونا هم معطل مبستدن دیدن ما نمیریم عروسی خواهر ما نمیکنن گفتم اینا شاید نرن دیگه در حالی که میفهمن که ما ویزا کردیم اونو میرم دیگه حرکت نکنه وقتی بیا برو خود اینا بیا سکو چی میگم آخه نه بعد میام برم بگم بیایم شما عروسی خواهر ما بکنیم که ما میریم نه این تو بگی تو باید دیر که حرکت کنیم خود خواهر تو کنیم باز نو خدمه هم تو بیایم تو باید دیر به خدا شیطون میگه به می کار از اینا رو خواهر خبر دارم ببرم به ایران ببرم همین هست پاسپورت نداره نیکور میبردم به ایران میان عروسی رو میکردم خب بیا برو اگه به خود پیانه گفتن سکو چی میگه دیگه با گفتن به چی با خود اینا مگر عقل اینا بکشه خبر هم دارن که پاسپورت هم 70 80 از تلفن استاپ کردیم با اینا لیلی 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 جان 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 مرا کشتی بروان لیلی قشلاق نامدی وای وای مرا کشتی بروان چشم سیاه ساغر مادر نبینه داغر چشم سیاه ساغر مادر نبینه میگی نجو خیار خوشحال بخیری شکر فضل خدا دم غنیمه بیخ نکش به تکوشی بله ما ققققا و تکوشی بود ما خب این لجو خودت غم میزنم بیا بادم 4 کلمه 4 کلمه چی؟ 4 کلمه از صبح پرسم بخیر خوشی به عروسی خواهمیت متعر گل جنگله خوبه خوبه اولی گله همین چشما مار که کلاغا بکشی خب ما رفتنی ایرانیم خود تو خبر داری که هر 1 ماه بشه بگیم میریم به خیر خوشی آن امروز صبح با حرکت میکنیم میریم برارمه چه کار میکنیم و می عروسی که کی میگیری تو خب عروسی خود بگیریم با تو چی رفته داره خب میریم هم خوشی تو اینا خودی ما میرم دیگه خالی بینا خب ها کجی جان برارمه سعی که بیا ما با تو یک ضرب المثل بگم بگو که حیاتو نره همون مردمی که قدیم بودم تو خط خیرات عمومی میگرفتم خوبه آیا تو فکر تو هستی که تو کسی به خیرات عمومی خبر نمیکنه مهم نی با ما که تو بستی کی به عروسیمه تو نستی کی تو بشی های یعنی من به تو دیگه چیزی نمیگم وای یعنی ما بچه خالتونو نباشم چی؟ خب بشی خالتو نباشه بشی هم عروسی که چرد خودی نماد اون جمجوش نکن او عروسی بیگناه و خزم بیاید صبر کن امر کن امرو عروسی باشه صبح شما میریم شما اگه قروم خیشا من خونه نوی ما را کجا میاریم یعنی گیلک تو دیگه کی بیدی چره تو دیگه چیش داری که عروسی شما نره که ما به تو خونه نوی مدرمه بیاره زنم من باشه چینی میارم تخم مرغ خونگی میارم به خونه نوی قلیب نه خلاص یه اخبار بگم بفهمیدی من به تو از تو علاقه ندارم با عروسی تو هم هیچی علاقه ندارم گیلک جو بفهمیدی همین ایرون ببین مدر خود میمونم میگه باشه که همین عروسی به چه همین خوار خود ببینم و برم به ایران گردانم به من همین راجعه اینا باشو حرکت میکنم بیرون برو با مادر خب بگو مادر تا بگو نه گله گفت شما مهم نیم گفت یعنی مادر من مهم نیم مادر من خاله من مهم نیه تو هم مهم نیم مادر تو مهمه مادر تو مهمه تو چی بگه نونا خون عروسی من میخوری بریم به تایران بخو میریم تو برای که رنگ شما نبینم کی بستد به عروسی تو کجا بیاریم اینجا بریم تو اینجا شما بیاد شما که پول نداشتیم عروسی بگیرین کی به تو تاستوخ زردو تو زری بسی چکا برو که گردن من بنده یک چپاتی به تو بزنن که نیه خدا تو نمیده به در نزنو گیلک امیت یک چپاتی به تو بزنن خود کتاب خونی که میتونی برو
کجایی سرقیه برو گیله برو شد نشو تو به تا ایران میری مردم ایران میرم به روی خو میرم به چینایی ها برو گیله برو تو به ایران به ایران برو بلکه مری قوی به خود کشتی خرق کرد برو گیله شد نشو برو کشتی بری قوی و غرق شد کجی بره به تا غرق کنه و بره نگه جنازه کجی بیاره گردن رو بابا چی جنازه تو بیارم بغیر از یک سر بگو کجی چو خون بردی کجی چو گریه نمیکنم من برو گیله شد بسا جنازه تو کجی چی بیزی میکنم برو با مدار خود میگم مدار بریم بریسی جلک دیونه نسکیم حیف ما نکنه که خود خود از سفر ایران خوبه ندیگان امروز شما قد برفی میفته که اشته ما این تبرفا بریم ما میته عریسی طول میدی که تا شما بریم مفخورا مفخورا شما نی یک بچی بگوره تو مرغ خونگی برو خود تیر کن کله گندی و تو نگاه کو تو کی بسته به عروسی شما گدا شما اگه پول میدیشتیم عروسی میکده سر دختره و خونه سفید شده بابیلا واخی جو گردن و من باشه اگه طاقت باشه کی نمیگم به تک و کشتو میگم هنه نمیرستی سرقی شلو بگم من نرسم گیلک تو در سرا تیک تیک کردی ستن روزا جانجل خیلیت بگردن من باشه من خیال کردم که در سرا من به در سرا خیلی دیدم که تیک تیک میکنم خاطر ما تیک تیک کردم با تیک تیک شنیدم شنه جانجل راستی بخیر سلامت سلامت باشی سلام مادر تو شکر فضل خدا غلیبت های هستم خونه یا کی؟ پیار پینا نه پیار ما آه حسیه حسینه کی؟ بیا جلو شو دیگه خب میگم هستم خب برو جلو شو شما برای من خاطر کوکوستو میکنم تو خوبه یا الله یا الله سلام علیکم و علیکم اشتن ما برس یا هست بخیر سلامت باشی ان شاء الله خوش مبود بخیر سلامت باشی کمپلمان لالا نمازم نه یا هست بخیر سلامت چه تاریخ پوشیدی گیله؟ بله چه تاریخ پوشیدی؟ خود چرا بابا من رو آرایش میکنه خونو که نمیبینی دیگ دیگ میلرزم برف میباره هم بلرزه هم تاریخ میپیشه خیر گیلا برف خوره میباره مامان نوروز جان قرار از مزاحمت من یک 4 کلمه گپ به شما داشتم گفتم من بیام به شما بگم خوبم نیه که آدم بگه خب مجبوریه بفهمیدین همین نورالله اینا قراره همین 2 روز برم به ایران بفهمیدین ما هم قرار بود خودی هم بریم خود شما خبر داریم ما پاسپورت و ویزا کرده آماده یک ماه وقت ما تیر شده یک ماه دیگه وقت داریم من بیانم به پیش شما که شما چه کار میکنیم این معامله می عروسی گیلک کلک میکنیم نمیکنیم چه کار میکنیم که ما با فکر و قلب باشیم دیگه خود شما میکنه رمضان که شما آدم بیشیاری هم هستن پیش که به زمستانی همین چیزی که به دستبال آدم نباشه میشتر میسی کن مکوهم رو بلند دستبال ماشی ما نفرسه کنیم همین چیزی که نباشه چه کار کن شما یک گپای میزنید شما که چیزی به دستبال شما نبود پسر ما پاسپورت ویزا نمیکردیم آخی ما رفتنی به ایرانیم آخی ما نمیتونیم اینجا بسته کنیم ما مجبوریم به سر تایم خوب بله همین 1 ساعت پیش خوب ما با شما چی نگفتم همین کجیر خودی 2 کیلو وزن خوبی آمده بابا اینجا قال مقال میکنم میشه میگه تو چرا شما چرا عروسی نمیکنی نه اونا میرم خب عروسی کنه مگر مردم ما بله میگیم شما نرم به کجا نرم به ایران نرم به کجا بیایید که عروسی میکنیم بله برای کار خب برای 33 بلا میگو تو برای شما همین تو گفتی به خدا
نه بعدش تو به چه خاله میته گپی میگی؟ بفنجرم خاله ما دیونه کرده میگه درست گپ شما قبول دارم شما درد میکنم برای وقتی که چیزی نباشه چکار کنم تو ما چیکار کنیم؟ به نظر شما ما چیکار کنیم؟ یعنی چکار کنم؟ شما یک رای من دست میدم نه پاسپورت خوبی سوزونه شما چرا پاسپورت خود چیز میکردین؟ آخه شما با ما گفتیم پاسپورت ها خوب ویزا کنیم آماده کنیم هر ما عروسی میکنه ما پیش خود خوب پاسپورت ویزا کردیم نه رمضان جان سکل الان آخه برادر ما ملامت نکنیم شما گوشکش تو کله گوشکش تعریف لخت بکن ببین عدد تو روی میپیشی از ما نه چی فرق میکنه خلو که امین با امین پاسپورت که شما ویزا کردیم امین با ما نگفتین که ما به شما نگفتین که ما اگه پول به دست ما بیای عروسی میکنه اگه نه مثلا دو ماه بعد حال بزی زمستون روزا کیش میشی ببینه گردن رو بند باشه اگه یک نیپه باشه که ما اون صبح چای بخوره و چکار کنیم ما؟ ما برای میران با بیایی ما چکار کنم؟ نفرز ما چکار کنیم؟ نفر مکنه همیز نمزاد تو چکار کنیم؟ دور ببونیم خود خود نگاه داریم چکار کنیم؟ مامان روز من قربون کوکو من نمیفهم فرض بکنم از این قوم خیلی من میشه بزنم در خونه کی ور میکنه تو راه پول بده بخیر همه نفر عروسی خود کوتا بگیریم برادر 100 نفر بابا جان همون در بشگم چیزی بشگم 10 نفر که بنسا مجلس ما شیشته باشید یا شما که من نمو که 100 نفر 200 نفر موندو مقصد ما روز یک مدت وقت داریم ما تصمیما خود بگیریم بفهمیدین که باز ما شما نه امروز که تو پاسپورت گرفتی من گفتی که ما پاسپورت میگیرم پاسپورت میگیرم اما 2 سال پیش گرفتم پاسپورت میگیرم ویزا کردن خب ما به شما بگفتیم که ما ویزا من به تو هم گفتم که پول میدی به دست محمد عروسی میکنم و اگر نمیشه بعد شما تصمیم خود میگرفتیم خب من میفهم شعر زمستان مثلا ما روز ما میرم خب یک ماه ما وقت داریم شما کلام خود بکنید که باز به جنجال نفتیم ما اونجا مصرف و تحولا کردیم هر ما شما خیشیم سر ما و شما صبح با هوا نشه که امی حق و همسایه دوست دشمن میرا با ما و شما بخنده توبه دارم اشته کنم ایلا چه کار میکنی تو؟ چی فکر میکنی؟ ما که غرق شدم دونم بخواه دمی که میکنه رمضان میگه پس ما غرق شدم ما چه کار کنم؟ کار کنیم بابا نمیشه گوار بفیشیم عروسی مال بکنیم بخواه که ما شیر مانچگاه به زمستون نم شیر بخوره اپن مثل مغزی میشه ام گره بفروشیم ها؟ آره گساله و گره بفروشیم ها؟ نه خاک سیاه رو سخت پاش ما برون خاک سیاه بیارم از کجا با خاک سیاه میاری؟ وای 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 تو بیا بزیم مسلیت کن که خاک سیاه تو بیارم جان تاریخ رو بپوشد فقط نمیپوشی خونو خدگه بابا چه کار کنم شما گرمی پیر مردم کاتا شده اگدن با تو میگو کار کن شونه خوبه کار بده همین تو میگم تو مرغ پولوکه میگم